Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. با سلام، برنامه دیگر از زیر آسمان پاریس با موضوع تا اندازه متفاوت. عکاس قدیمی هنرمندان، عکاس پاریماچ، عکاس تاریخ 6 دهه در تمام موضوعات از جمله هنرمندان. آقای اوگ واسال یک عکاس خود آموخته است و زندگی نامه او نزدیک به 6 دهه کار درسی برای همه علاقمندان چه حرفه عکاسی و چه روزنامه نگاری. او در طول کارهاش جدا از خوانندگان مشهور ادیت پیاف، شارل آزناور، جانی هالیدی، ژاک برل، فهرست طولانی است. سیاستمداران زیادی رو دیده، آقای ژیسکار دستن، شوئنلای، آقای جورج پومپیدو و از جمله شهبانو فرح پهلوی و پادشاه ایران در سفرهایی که به ایران داشته و گفته‌هایی که برای هر روز و هر ساعتش زندگی کرده، دیده، عکس گرفته و حالا در کنفرانس مطبوعاتیش اون رو بازگو میکنه. یک گزارش کامل درباره سخنرانی‌های او و البته در پایان یک گفتگوی اختصاصی برای اینکه تلویزیون ایران فردا تنها تلویزیون حاضر در این سخنرانی بود. صحنه‌گردان آقای نلسون مانفور که خود او یکی از روزنامه‌نگاران برجسته دنیای روزنامه‌نگاری فرانسه است، به خصوص در امر ورزش. اگر علاقمند هستید به کارهای اوگ واسال، در جستجوگر گوگل میتونید به کارهای او، به عکسهای او دسترسی داشته باشید. مطبوعات فرانسه اوگ واسال عکاس کهنه‌کار نشریه پاریماچ و یا نشریات دیگر فرانسوی را بسیار خوب میشناسد و او امشب در باشگاه مطبوعات فرانسه دعوت شده تا هم آخرین کتابش را معرفی کند و هم از مسیر طولانی حرفش بگوید. در این لحظه ما او را در حال امضای کتابش به نام در خلوت خوانندگان ترانه می‌بینیم. شخصیتی است که دیرتر خواهیم دید هم به ایران رفته، هم کارش را دربار پسندیده و نیز یک پسرخوانده از ایران با خود به فرانسه آورده است. Bienvenue donc au Presse Club de France. Nous allons être rejoints par un certain nombre d'autres amis, mais voilà, je vous invite à retrouver donc des places. نلسون مانفور، روزنامه‌نگار سرشناس تلویزیون، میزبان این نشست است. او میگوید امشب میزبان چندین دانشجوی سالهای آخر روزنامه‌نگاری و حتی چند روزنامه‌نگار جوان از استرالیا هستیم. آقای نلسون مانفور میگوید خواهید دید اوگ واسال سرتاپا استعداد است. با آشنایی با این کتاب خواهید دید او کیست و چه کرده است. اولین پرسش توسط خود آقای نلسون مانفور. La première question que je souhaite te poser, avant de devenir photographe des stars, tu avais évidemment la passion de la photographie. قبل از آن که عکاس هنرمندان مشهور بشوی قطعاً شوق عکاسی داشته ای. این شوق را از چه سالی در خودت احساس کردی؟ می توانم بگویم از 15 سالگی، زمانی که تحصیلاتم به دلیل جنگ ناتمام ماند. نه جنگ جهانی دوم، بلکه جنگ الجزایر که در آن زمان در پایانش 12 ساله بودم. در واقع چیزی نبودم، چیزی نمیدانستم. عکس ها را می دیدم، عکس می گرفتم، ولی با دوربین های کاملا عادی. چهره خوبی داشتم و اتفاقا زمانه چنین خواست که در 16 سالگی مانکن جوانان بشوم. با آنکه خانواده مرفهی داشتم، در 16 سالگی عاشق خانمی مسن‌تر شدم، با او فرار کردم و ژاندارم ها دنبالمان بودند. پس بایستی به هر شکلی که شده کار میکردم. حتی نوشتنم خوب نبود، هیچ کاری بلد نبودم. خیلی زود فهمیدم جای من جلوی دوربین نیست، پس باید که به پشت دوربین بروم. حدود 1 سال و نیم دستیار یک عکاس تبلیغاتی شدم. دوربینش را حمل می‌کردم بیان که اجازه عکاسی با دوربین او داشته باشم، یا که لابراتوارش را فقط نظارت می‌کردم.
تا جایی که او من را به نشریه فرانس دیماش برد، جایی که تیراژ 1,5 میلیون در آن سالها را داشت. Il faut se rendre compte, et là je m'adresse notamment aux jeunes journalistes qui sont dans cette salle, باید به خصوص به جوانان روزنامه‌نگار حاضر بگویم دوره 1,5 میلیون تیراژ عملاً پایان گرفته. در واقع اوگ دوره طلایی رسانه کاغذی و یا مطبوعات را زندگی کرد. Je dois dire que à la mort de Piaf, ayant réussi quelques photos exceptionnelles, dit-on, le journal a tiré à 2,2 millions. من وقتی چند عکس را در زمان ادیت پیاف تهیه کردم، روزنامه حتی 2,200,000 نسخه فروش داشت. آشنایی با ادیت پیاف زندگیت را دگرگون کرد و آن زمان خیلی هم جوان بودی. بله، 25 سال داشتم. در فهرست 20 عکاس مطرح من در رده آخر بودم و در واقع اصلاً به حساب نمی آمدم. حتی پول ناهار نداشتم. یادم هست در هیئت تحریریه نشسته بودم و همکارانم به رستوران رفته بودند. ناگهان سردبیر سراسیمه آمد و گفت عجله کن، عکاسی در دست نداریم. ترن تا 1 ساعت دیگر به سمت شهر دیژون حرکت می کند. امشب ادیت پیاف کنسرت دارد و عشق و ازدواجش را معرفی خواهد کرد. و چون من تنها در دفتر حاضر بودم، شدم عکاس نشریه. باید بگویم در سالن کنسرت خجالت زده و بهت زده بودم. این ادیت پیاف بود که به سمت من آمد و گفت بعد از کنسرت شام میهمان ما هستی و این گونه بود که کارم با او شروع شد. ادیت پیاف به من گفت از کارت خیلی خوشم میآید، باید عکاس من باشی و این گونه من 5 سال تمام تا زمان فوت ادیت پیاف عکاس او بودم. من با ادیت پیاف دوستی حرفه‌ای داشتیم. اغلب کنارش بودم. در تنهایی عاشق بافتنی بود و در این 5 سال ندیدم حتی یک بار یک بافتنی را تمام کند. این دوره به سال 1963 برمیگردد. خانه‌اش پلاک 67 بورواغلن در پاریس 16 بود. به من میگفت در حیطه شغلی هر جا خواستی با دوربینت حاضر شو، اما نه بیشتر. Parce qu'alors, Edith Piaf, donc c'était en octobre 1963, pour la petite histoire, je crois le même jour que Jean Cocteau. Que Jean Cocteau, qui est mort de chagrin. D'ailleurs, Jean Cocteau ils étaient amants spirituellement. Il avait une énorme... لابد می‌دانید که روز فوت ادیت پیاف ژان کوکتو هم درگذشت. کسی که به ادیت پیاف با افزودن کلمه خانم ادیت پیاف گفتگو می‌کرد. یکی از شانس‌های من این بود که هرگز مزاحم و یا مخالف عکاسی نداشتم، چه بزرگان هنری و یا حتی سیاسی. و حتی در چین وقتی عکس‌هایم را می‌گرفتم، نگاه مردم به من عادی و مردمی بود. هرگز کسی به من نگفت چشم راست و یا چپ و بینی من را اینطوری عکس بگیر و یا نگیر. عکاس بودم و عکس می‌گرفتم. Edith, on va passer naturellement à autre chose, mais Edith, c'était derrière la petite dame en noir, il y avait une grande dame en blanc. C'est-à-dire... درباره ادیت پیاف باید بگویم در پشت آن جثه کوچک سیاه‌پوش بانویی با قلب سفید ایستاده بود. Après, évidemment, tu poursuis et là tu rencontres bien tout ce qui fait la chanson française. باید بگوییم که دوره بعدی کار شما بعد از مرگ ادیت پیاف یعنی سال 1963 وقتی بود که دیگر شما عکاس پیاف نبودید. ادامه کار ساده بود. دوره بعدی کار من بعد از مرگ پیاف یعنی سال 1963 بسیار ساده بود. وقتی شما عکاس پیاف بوده باشید ادامه کار ساده است. شما کلید ورود در دستانتان را دارید. این عکس 46 سالگی ادیت پیاف و دقیقاً 6 ماه قبل از درگذشت اوست. Et je me retrouve dans un voyage de promotion avec Serge Gainsbourg dans un Vickers Visconti. و حالا عکسی را که به روی اکران می‌بینید مربوط به ترانه‌ای می‌شود که قرار بود گنزبورگ برای فرانسواز هاردی تهیه کند. وقتی وارد استودیوی در لندن برای ضبط می‌شدیم هنوز ترانه حاضر نبود. در نتیجه پیش از رفتن به استودیو در لندن به یک پارک رفتیم و من از آنجا که آنها مشغول پایان دادن به ساخت ترانه بودند تا دلتان بخواهد عکس گرفتم. با شارل آزناور همکاری نزدیک
و نوع دیگری بود. وقتی ترانه لاماما را اجرا کرد او دیگر ثروتمند شده بود. La Mama. La Mama. Ouais, c'est un chef-d'œuvre cette chanson. La Mama. Il a beaucoup d'argent. L'énorme succès et l'anecdote est forte. من را با خودش به نیویورک برد. در خانه‌اش در پاریس همه چیز داشت، از جمله بهترین دوربین‌های عکاسی و در حیاط خانه‌اش یک رولز رویس که از داشتنش غرق لذت بود. باید بگویم با آزناور هم مانند ادیت پیاف همه گونه اجازه برای عکاسی داشتم. J'ai l'impression que ça s'est bien passé avec tout le monde. Et est-ce qu'il y en a quand même quelques-uns با آگاهی به اینکه روابطت با همه خوب بود، آیا بودند هنرمندانی که در ابتدای کار با آنها مشکل داشته باشی؟ به شکلی که میدانیم نه، ولی گاهی منشی‌های مطبوعاتی ما را برای عکاسی دعوت می‌کردند. مثلا برای ژوداسن، او با آنکه بسیار مهربان و مؤدب بود، اما آن فضای لازم بین او و عکاس به وجود نمی‌آمد. Antoine, et puis il y a Jacques Brel, je sais que tu as une tendresse particulière pour Jacques Brel. Alors Brel c'est bizarre parce que درباره ژاک برل متفاوت همه دیده ها و شنیده ها بود. من 4 کنسرت آخرش قبل از آنکه فرانسه را برای همیشه ترک کند با او بودم. اولین بار وقتی به لوژ هنرمندان سالن کنسرت رفتم، خودش مشغول واک زدن کفش‌هایش بود. تنها و آرام نشسته بود. اولین باری که با هم گفتگوی طولانی داشتیم درباره خداوند بود. او که میگفت خدا وجود ندارد و من که اصرار به وجود و حضور خداوند داشتم و این بحث ما همراه با چندین لیوان آبجو. De voile de tristesse. oui, le voile de tristesse. Sur le visage de Jodassin, bon, il y a certains. درباره ژوداسن میگفتی، او که سالها نمره 1 فروش صفحه و محبوب مردم در داخل فرانسه و بیرون مرزها بود، اما ظاهراً روحیه غمگین داشت. از جمله در این عکس کاملاً موضوع قابل فهم است. حالا بگو چه شد که دیگر مانند نام کتابت یعنی حضور در خلوت هنرمندان از بین رفت و دیگر چنین روابط و اتفاقات را نمی‌بینی؟ تکرار میکنم، دلیل اولش منشی‌های مطبوعاتی. آنها مانع تماس بین عکاس و روزنامه‌نگار با هنرمند می‌شدند تا با ما بگویند بیشتر از ما می‌دانند، وگرنه کار دیگری که از دست آنها بر نمی‌آید. از خاطرات دیگرم 2 سال پیش از مرگ آزناور او را دیدم. به او گفتم می‌خواهم مانند گذشته کاری انجام بدم، از آخرین عکاسی‌هایم بار دیگر با او عکس بگیرم در کنار دوربین‌هایش در خانه‌اش. آزناور موافقت کرد. می‌خواستم پرونده پایانی زندگیم یک کار با ارزش باشد، اما شال آزناور درگذشت و دیگر فرد دلخواهی مانند او را تا به امروز هنوز پیدا نکردم. اما اجازه بدید از میری ماتیو هم گفته باشم. من او را از ابتدای آغاز فعالیتش که برای اولین بار به تلویزیون آمد دنبال کردم. برای اولین بار با او به امریکا رفتم. نقش من عکاس این بود که از او یک ستاره بسازم به سبک ستارگان امریکایی. او را به لاس وگاس بردیم و عکس‌هایی را آنجا تهیه کردیم. آنجا میکروفون به دست میری ماتیو دادم و در سیاهی بدون آنکه یک تماشاچی حضور داشته باشد عکس گرفتم و در روزنامه فرانس دیماش نوشتم بزرگتر از بریژیت باردو، در حالی که یک نفر هم در اطراف ما در آن لحظه وجود نداشت. Alors avant de prendre des questions de la salle, et je sais qu'il va y en avoir, je te... نکته بسیار مهمتر برای روزنامه‌نگاران، تو یکی از پایه‌گذاران آژانس عکاسی گاما بودی که شهرت جهانی داشت. در این باره بگو. من مشهور به پاسبان پشت صحنه بودم، به نوعی پیشاهنگ عکاسان. در آن زمان به غیر از خود من که نسبتاً دستمزد خوبی می‌گرفتم، عکاسان دستمزد خوبی نداشتند و با صحبت با یکدیگر تصمیم گرفتیم آژانس گاما را برپا بسازیم و چنین هم شد. 50% برای صاحب مؤسسه و 50% بین عکاسان. همه ما ثروتی به دست آوردیم. سال 1967 بود. من با میری ماتیو به مسکو رفته بودیم. جنگ 6 روز اسرائیل آغاز شد. ژیل کرون عکاس ما به تل‌آویو رفت و هر عکاسی را که در آنجا دید با آنها گفت به جای نشریه‌تان به نزد آژانس ما بیایید و عکس‌ها را به ما بفروشید. آژانس گاما در ظرف 2 سال چنان ثروتی اندوخت که 80%
آژانس‌های خبری دیگر ورشکست شدند. البته من همیشه عکاس هنری ماندم. بهتر بود. هم پول بیشتری در می آوردم و هم سفرهای غیره و سیاسی را هم دنبال می کردم. سفرهای پاپ و حتی سفر نیکسون را پوشش دادم. حتی بازی‌های المپیک را. با این همه وسوسه داشتم که به ایران و همینطور به چین سفر کنم. چین دوره انقلابش را می‌گذراند. سال 1971 بود. یکی از اولین روزنامه‌نگارانی بودم که اجازه ورود به چین را به دست آوردم. زمان سفر از هنگ کنگ به کانتون به گفته انقلاب آرام و فرهنگی. باور نکنید من انقلاب را به چشم دیدم و میدانم چگونه است و سپس امری که دیگران آن را ساده و بی اعتبار می دیدند، سفرم با پادشاه و ملکه ایران به تایلند، مالزی و هندوستان برای مجله پاریماچ بود. Et à la fin du voyage, la reine m'a dit tout simplement, Monsieur Vassal, si ça vous fait plaisir, vous viendrez sur les bords de la mer Caspienne photographier les enfants. در پایان همین سفر بود که شعبانو به من گفت آقای واسال اگر می‌خواهید سفری به سواحل دریای کاسپیان در شمال ایران انجام بدهید و از فرزندان من عکس بگیرید. این آشنایی و ارتباط من تا سال 1357 دوام داشت. باید بگویم آنها هم دست من را باز می‌گذاشتند. نگاه کنید از این آزادی بیشتر برای یک عکاس حضور در خصوصی ترین لحظات یک زندگی. این درست زمانی است که قرار بود نیکسون برسد. این عکس‌ها برای من افق‌های دیگر شغلی بود. دیدن کسانی که نزدیک شدن به آنها ظاهراً ساده نبود، اما در زمان انجام کار چرا؟ در همین دوره‌ها بود که به دیدن گلدامایر رفتم. سال 1973. این دوره‌ای بود که اسرائیل جنگ را باخته بود. این آقای لارتی عکاس تقریباً 90 ساله آژانس ما بود که آقای ژیسکار دستن خواست تا عکس رسمی ریاست جمهوریش را او بگیرد. ببینید عکاس تقریباً 90 ساله و هنوز عکاس است. من هم با این عکس هم از رئیس جمهور و هم از عکاس خودمان عکس گرفتم. و حالا اجازه بدهید به پرسش حاضرین بپردازیم. کسی میپرسد شما سالها عکاس هنرمندان بودید، اما دیدیم که در عکس‌های خبری رنگ حضور پیدا کرد. از چه زمانی تصمیم گرفتید سیاه و سفید را که جد و پدر بزرگوار عکاسی بود جایش را به رنگ بدهید؟ نه، اگر دقت کنید مثلا در دربار سلطنتی ایران هم سیاه و سفید حضور داشت و هم رنگ. معمولاً 4 دوربین را شارژ می‌کردیم و با خود می‌بردیم. هم عکس‌های سیاه و سفید می‌گرفتیم و هم رنگی. اما یادم هست با همین سیاه و سفید به افریقای جنوبی رفتم. می‌خواستم آپارتاید را به تصویر بکشم. وقتی عکس می‌گرفتم ما را دستگیر کردند. ما را حصر خانگی و 1 روز قبل از خروجمان گفتند حالا شما را به گردشگری و تماشای جشن مردمی می‌بریم. شاید تعجب کنید این بار خود مأموران دولتی بودند که من را به این مکان که به تماشای رقص‌های بومی اختصاص داشتند بردند. حیله من این بود که به بهانه عکس گرفتن از رقصنده‌ها آرام آرام دوربین را به سمت بالاتر کشاندم تا تماشاگران سیاه و سفید جدا شده را عکس بگیرم. از همان روز تا به امروز میگویم خوشحالم که توانستم این عکس را بگیرم. من وقتی عکاس شدم مثل نویسنده‌ای که 3000 غلط املایی دارد تجربه کاری به من آموخت چه باید انجام بدهم و یا نه. با این فرق که راهنمایی پیشکسوتانم را دنبال کردم و گوش کردم. عکاس خوب یعنی نحوه دیدن، نحوه نگاه چشمهایش. سوال دیگر حاضران: آیا حرفه عکاسی رو به افول خواهد گذشت؟ باید بگویم چند سالی عکاسان عالی داشتیم، بعد عکاسان خوب و سپس عکاسان متوسط. اما عکاسی همانطور که گفتم یعنی نگاه کردن. هنر عکاسی فشار دادن روی یک دگمه نیست، یعنی دیدن و نگاه کردن به دیگری. در این صورت عکس فقط میتواند یک کارت پستال باشد. خود شما جوانها خسته خواهید شد و باز مطمئنم خود شما جوانها هستید که با استعدادهایتان کار و نگاه‌های تازه خواهید ساخت. نباید دنبال رو باشید. باید
خلاقیت داشته و پدید آورنده باشید. یک مثال برایتان بزنم. کنگره سیاسی با 5000 نفر برپا شده بود. عکس ژورژ پومپیدو رئیس جمهور متوفی به روی دیوار بود. عکاس دقایق طولانی در جمع همکارانش صبر کرد و زمانی که شیراک برگشت و چهره پومپیدو را نگاه می‌کرد، عکاس از او عکس گرفت و این شد عکس روی جلد مجله پاریماچ. من هم به نوبه خودم در عکاسیم دنبال حیله و صحنه پردازی نبودم. زلزله در ایران شریک درد و رنج زلزله زدگان شدم. در عکاسی خاندان پهلوی نیز شوق یک خانواده را عکس می گرفتم. و حالا گفتگوی کوتاه با اوگ وسل. شما در سخنرانیتان درباره ایران گفتید. آیا ممکن است کمی بیشتر بگویید؟ شمار سفرهای من به ایران بسیار است. البته برای چند نوبت هم به دربار رفتم. یکی از سفرهایم سال 1968 بود. آن زمان شاه و شهبانو، به خصوص شهبانو، میدید که من عاشق کارم هستم. رابطه ما بسیار ساده بود. میدیدند که من این کشور و مردمش را دوست دارم. تا آنجا که یکی از پسران من از کودکان پرورشگاه ایران است. Vous avez adopté. Que j'ai adopté, oui. Quel âge il a maintenant? Ah, maintenant, il a 49 ans. که او را به فرزندخواندگی به فرانسه آوردم. او حالا 49 ساله است. آقای وسل، امیدوارم او هم عکاس شده باشد. نه، او حالا در کانادا زندگی می کند و کارش انفرماتیک است. آیا از سال 1979 به بعد به ایران بازگشتید؟ نه، نرفتم. برای اینکه به نوفل و شاتو نرفته بودید؟ نه، برای پاره از آنها من یک شیطان کوچک هستم. باور کنید رویای من است که دوباره به ایران سفر کنم. مردم ایران از زمان عمر خیام و حتی قبل از آن صاحب اندیشه و استعدادند. Nous étions dans les arbres quand il y avait Cyrus et Darius. Vous allez de temps en temps au festival d'Arles, là où il y a des photographes iraniens qui... آیا در فرانسه به فستیوال جهانی عکاسان ارل می روید؟ آنجا هر نوبت عکاسانی از ایران می آیند. بله، چند عکاس را می شناسم. می دانید من 86 ساله ام و تا اندازه‌ای متفاوت و در حاشیه زندگی می کنم. من عکاسی تنها هستم. در تنهایی زندگی می کنم. اما دوره‌های سفرم به ایران، به خصوص دوره زلزله در ایران را فراموش نمی‌کنم. فرزندخوانده‌ام در ایران من را با نگاه کودکان دهکده آشنا کرد. آنها مدرسه نداشتند، اما نگاه پرسش فراوان داشتند. Ils écrasaient d'intelligence. Malheureusement, ils n'avaient pas encore d'école, mais on sentait. Et je me suis dit... Et ça beaucoup a changé les choses. Et une image dans votre tête de... اگر از شما بخواهم یک تصویر و عکس در ذهن شما از ایران چه بود؟ یک تصویر تنها نیست. تصاویری در یک تصویر است. یک کشور با شکوه، تصویر دریا، جشن‌های 2500 ساله با رؤسای دولت. بله، من آنجا بودم و عکاسی کردم و هر بار که به سفرهای خاور دور می‌رفتم، همیشه حتی برای 48 ساعتم که شده توقفی در ایران داشتم. همه دیده هایم در ایران و همه تصویرها یک عکس. همه دیده هایم در ایران و همه تصویرها یک عکس.